حق الحمدلله من مسلمانم. فطرتی پیغمبر حق را ثنا خوانم، پاسداری فضل قرآنم، راوی فرموده بابای سلمانم. من مسلمانم. من مسلمانم. پرچم من گردن من هست، شوکت من در سجود آوردن من هست. مهر حق را مثل جان اندر وجود آوردن من هست. مهر جان را مثل حق اندر وجود آوردن من هست. عشق میبارد ز چشمانم. من مسلمانم. من مسلمانم. بین دو ابرو در نمازم، بین دو ابرو ابراهیم را نشانم. دوزخ از چپ وان بهشت پاک را از راست مانم. هم ملک الموت را در پشت بنشانم، یابم از پرهیز و شرم و سید تا راه نجات. تار و پود جانمازم را کنم پولیسی را، هرچی بد کردم پشیمانم. من مسلمانم. من مسلمانم. حضرتی ابراهیم و زردشت و موسی پر احسان، حضرتی عیسی روح الله، هم محمد مصطفی گفتند ای خلق و ملت ها، خدا یک توست، کو خدای هر کدام ماست. فرق نگذارید بین دین و مذهب ها، جز همین مطلب نباشد طرفه مطلب ها. چون خدا یکتاست فرقی را میان دین و مذهب ها نمیدانم. من مسلمانم. من مسلمانم. گر مسلمانم نباید خیره و مغرور باشم، و سمع اعجازهای فضل دوران دور باشم. می‌سزد فضل و زبان خلق‌ها را خوب دانم، جمله خلق جهان را مونس و محبوب دانم. پا به پای خلق عالم ره گشایم، پا به پای خلق عالم ره گشایم. پر برآرم در سماها آفتاب و مه گشایم. دانش و فضلم شود اعجاز دورانم. با سری بالا میان خلق‌ها گفتم توانم. من مسلمانم. من مسلمانم. گر کنم از نام حق نابرابری، گر بیابم هر کجا بی رونقی، بشکنم پیمان خالق را، بر جهاد آرم خلایق را. شوکتم گر خلق را دور از فرح آرد، شوکتم گر خلق را دور از فرح آرد. قدرتم گر ظلمت و عیب و گناه آرد. رشته تسبیح من بر بیگناهان دار گردد. تاج و تختم مایه آزار گردد. پس مسلمان نیستم، یار یزدان نیستم. من همان وقت مسلمانم که یاری یارها باشم، پاسداری بهترین پندارها، گفتارها، رفتارها باشم. هیچ گاهی بر ره شیطان ملعون پا نمیمانم.
مسلمانم، من مسلمان. من حسد می‌برم به مرد هنر که به درد همه دوا بخشد. عمر خود را مثال کوزه آب کاسه کاسه به تشنه‌ها بخشد. تشکر فیروز جان عزیز، راوی بسیار ممتاز ما. حالا از ادبیات شناس بسیار